والمارت باید بریم اینا رو خود را بریم باشیم. والمارتی میشه بچرخیم تو والمارت؟ چی نیسته؟ تافی محمود نوشته قرص باید تافی موسوی قرص چی هست؟ لاکی موسوی تافی محمودی قرص چی هست؟ گاباپنتین چی هست؟ ضد دردشه دیگه زنه که سکسی بذاریم سیگار میکشه نوشته قرص برای تافی محمودی چجوری با سگ دیگه بوده ولی اسمشو بلده میبردنش دکتر بلد شده اسمشو ببین دومش اینجوری میکنه دیدی؟ دومش چرا انقدر مثل لکی نیست دومش سنگینه میکوبونه ایسا برای نمیبرنش دوماشون سگای دیگر نه؟ مینا شاگرد داشت؟ استودنتاش بود؟ نمیدونم مثل اینکه میام کمرا همه جا گذاشتم مایگاد خیلی گذاشتم ولی کو میگه 40 متر 400 والمارت چیزای خوب داره والمارت آمریکاییه تو یه مغازه کانادایی بهم بگو اسمش چه آمریکا کشور قویه آفرین که این تایر کانادایی است بسی میری چیت میکنی و با زنا میری آره مرده اینجوری هم گفتی میبی من که نیستم من اگه میخوایم تو بشتم من میخوام کی میخواد مرشوهرش اینجوری بشه مردم چیزایی میگی آقای مرده دیروز رو دیدم دارم همشون اینجوری بودن اصلا آدم ها اینجوری هم دیگه با دوستات میری بیرون کنه اونو دست میمالی کسون اونه که دست میمالی ولی I still don't get it مثلا چی بهشون میرسه مثلا این کارو میکنی چی میشه مثلا تو این سن و سال مثلا کنه ولی آقایی که چیز بود با کلاس بوده همه قهوه‌ای مهوه‌ای پوشیده بود نایس نشسته اون یکی هم کریپی بود اینجوری بود بکنم کسخل بود از این مردای کسخله بستن درش این چرا اینجوری شده به همه شک داره و اینا اینجوری راست قیافش اینجوری ببین یادت